اینا دیدین این گو و نگاه که ما را دید ترسیده سیونه شنو اوچه در پیش گو بازی میکنه لحظی گو میفهمین اوچه جون گو میشنوسه صاحبشه میشنوسه بله گو صاحبشه میشنوسه ای کودکیم از دانه عشق یادم که جونی اوچه یک کار میکنیم من در شویدی انای مردم با استاد عزیز جمشید حلیم زنگ میزنه و میبینیم که همراه شما چه خیلی معامله میکنند و با سوالی که شما پیشنهاد میکنید چی پاسخ میدن سرورا گفتم که قصرت ای سرت بمونه من محتاج متهمی 200 سومیتیم برای همین گپایی که من گروهی همون زنه که گپ زدم همین من تماشابین مخموم شدم کرافته مرحمت آی زنه که دوست داشتی هیچ نفتی باز زنکلون میشه توبه میدیدی به خدا هم مردک زنه که دوست که داشتن کی زنکلونی نیستن نه دیدین شکر رو آن ابری هوا خیالی انبوهی من من که گفتم کو ما که شما دوست نمیدارم عجوی بود با مزه ایو خیار اینجا اکی در حقیقتا همون قلمفته که در همون اگرو دیدی در همون زمین دیدی این محصول دستی اوچه تایی اینجوری من با این طریق نرم دارم قشلاقکی من بوی چپاتی دارد سلام عرض میکنم با کلی تماشابینان دائمی سامانه راین پروداکشن دوستان عزیز ما گفتن نمونه این برنامه نوبتی ما هنر دارید بیسنج منظور شما میگردد مهمان اولی برنامه ما حضور دارد که از چهره‌های شناخته که همراه استاد عزیز جمشید حلیم بسیار نقش‌های مدر رو در صحنه‌های آن بازی میکنند و دیگر نقش بازی کرده در فیلم بهره‌وری صبور حسبی غم میخوایم که بهترین انام سوالایی که شما نسبت مادر عزیز یعنی مادر صدبر دارین از زبان شیرین خشم بشنویم می‌داریم به خونه مادر جان عزیز السلام علیکم السلام بیا جانی چه بیا سلامتی و خوبه بیا خوش اومدی سلامت باشین عزیز خیلی وعده دادیم یک برنامه هنر داری بیسنجه اولین برنامه را همراه انای مادر عزیز مادر جان عزیز افای صدبر بونو منظور شما میگردید انا با کلی تماشابینان سلام خوب پیشنهاد میکنم رحمتی کلام خوش اومدی بچه جان خوش اومدی السلام علیکم دوستان عزیز من همه تماشابینان را دوست می‌دارم من مشتاق دیدار شما هستم من میخوام که با شما روبرو گپ زنم من همتون را دوست می‌دارم سلام عرض بیان میکنم برای شما از اون آمد کنم چرا که سخنی ما را وارد نکردید ما را به خونه خود پذیرفتید و در حال مشاهده مردم گفتنیم که یک دو سه سوالی که برای شما پیشنهاد میکنم نه ساخته نه پیش از برنامه تهیه کرده گیرید انا اون چیزی که حقیقت داره ما به شما میتونم آیا ایوده کار میبرین نمیبرین بعد دوم اینکه میخوام که از رفت زندگی شما آگاه باشم مثلا شما بعد جدای سنت وقتی که بعد از کار میگردید با چیکار مشغول میشید یکم از کدام کار سر کنید کدام کار همین زن در خونه بود روی چی کار میکنه بینه که خونهش نپخته خونهش هم میروه بینه که خوراک نپخته خوراک میپزه مثلا ما در خونه گاو داریم مرغ دارم برای هری با کاری همونو مشغول میشم کلنا را نگاه نمیکنم که کلنا خو میکنم خو نمیکنم من کلنا را نگاه نمیکنم شگانش دارم کلنا نگاه نمیکنم کاری کلنا گپی کلنا برای هوای من پای گاو دون دادن مرغ مثال برای کارو مشغول میشم یا اگر که یگان جان نارفته باشه خونه میرم یگان مثال وای نیست که من اکتریس ایم نکنم یا خمیر نکنم یا که گاو ندوشم یا که گهت پاک نکنم این وای نیست موده انا در شویدی مردم یکم ای کدام کار سر کنه که مردم میگن که واقعا انمی مادر بوده نه اینکه اتیو ما میخوام که زندگی پشت پردگی شما رو با نام هر یک شخصی که تماشا میکنه ایشون تیم بیا یکم دوستان عزیز همه فکر میکنم مردم کشلو ما رو تماشا میکنن مردم دهقان ما رو تماشا میکنن یکم انمو گوجوشی یا که از کاری انمو کشلو سر کنیم بهترین میشه بگذاریم با قسمت سوال جواب کو چه چی سر میکنیم یکم
گو علافی ها؟ بله، علافی بله، گو بله. جوشیدگی های ما در نیم بله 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 این بعدی عزیز کار بعدی کار نگاه کنید زحمتی دستی مادر عزیز بله یک کدوی اوچگی ها بله بله بیا من میخواستم گو تو من شلوغ پیشو گشتگی تو هم بچه قشلوقی پیش بیرون چی بیا بیا اینا دیدین این گو و نگاه که ما را دید ترسیده سویونه شنو اوچه در پیش گو بازی میکنه لحظی گو میفهمین اوچه جان گو میشناسه صاحب شه میشناسه بله گو صاحب شه میشناسه اگر یکون وقتی در خونه شما نباشین مردک تو یکون که دیگه گو بجوشه که تشمو رو بپشه اگه تو باز مردک گو نجوشیده است خیلی ممکن بکنه نباشه که مردک گو تو نمیشه همش بردوش شما بله انا دوستان عزیز دیدیم که مادر چخیل با گو الله میته چخیل گو نگاه بینه باز میبینیم که ایوده تفکری میبره و دستای نازنینش یا نه درش فقط تماشا کنیم انا اوچاجون عزیز کو سر میکنیم ایگه گو تفکری انا همین خیلی زندگی نه که به حد بوی خوشبو داره بله بله کارناویروس میگریزه ای بوی وای کن انا اوشم گیره قطعش تفکری شیره دور میشه تای بوده کشه اوچاجون برای شما قینیسه که بعد که کار میریم مثل مونده شده یه روزی در تیاترو برامد میکنین اوچاجون نه نیک ما میدونی چی یک اگر در زندگی نکنی نمیشه بچه نکنی این نمیشه ای خود این کار در دو شما بود کردگی بودین؟ دختر شهری بودین یا قشلوقی؟ دختر شهری بودم دختر شهری بودم قشلاق داشو کردم ای قشلاق با شهر اومدم ای شهر با همه قشلاق اومدم هر روز بعد کار با قشلاق میرن؟ بله بله برای شما مرد شد رفت اومد کی نیست که سر با کار دیر مونده یا که بر وقت رفتن؟ اگه میگفتم میشه که روزایی که مثال دیر میکنیم نو روزایی هست که با بر وقت میریم تو جای کار در چند ساعت میرین؟ 3 ترانسپورت میشیم 3 ترانسپورت بله یک روزه رسخود شما با خوردن با رفیق همه چند پول میشه؟ یک ماه ما 310 سومون رهپولی میکنیم فقط در یک ماه رفیقای شما خوری؟ بله خوردن ایسا جای کاره؟ خوردن ایسا جوی کار نیست خوردن ایسا کیسه شخصی من میدونی چی ما برای سونش کار نکردیستم این صنعت یک کساله وقتی که همین وارد همین شدی این میخواهی نمیخواهی میکنی میخواهی نمیخواهی میرایی تو پولش نگاه نمیکنی برای همین یک کساله ما تا حاضره ای 2001 تا حاضر ما نه یکون لکسوس گرفتم من سومی ما آش بگم نه یکون دوارت ساختگی من سومی ما آش بگم من نکردم من سومی همین کسب نه نکردم وای ندارم فقط کسب شما انتخاب کردگین در خون شما اشتگه بله پولش برای شما مهم نیست پولش برای من مهم نیست حتی جایی میشه که در کسب کنم رسخود میکنی بله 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 یک بغیر ای جدا مثال کسب از یگان جای دیگر درآمد داره شکرانه پروردگار شکرانه فرزندان شکرانه خونه آبادان میشه بله هست بله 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 اوه زیبیده میگوی که در بالینسه یا کرافته مرحمت بچه جوان هر روز چند تا پاکی میکنین؟ اگه وابسته به گوه داده چقدر که علام تین هم قدره؟ بله بله چقدره که همه با زمستان دیگه کمر در کار نیست نیست خودش کمری تیار با میخریم کمر داده با میخریم اگه نو خریدن نمیشود بیا اوچا جان اویدی استاد عزیز یعنی جمشید حلیم کمتر همراه شما صحبت کنیم مرحمت چی سبب شد که
شما همراه جمشید حلیم با نقش آفرین و صنعت‌های حجوی صنعت‌های تربیتی فیلم‌های کороткометражные بانچ دید یکم شناسایی شما همراه جمشید حلیم در کجا شد و شما را کی شناخت ما در تئاتر ما یک دخترک داریم موزیک برای گراجدانی روسیه های ملیکا شکرова با جمشید همکاری داشت و رول مادر در کار شدن یگان صحنه ده ها بله همین صحنه ای که جمشید زنی روس میاره همین صحنه ده وای در کار میشه مادر در کار میشه ملیکا پیشنهاد میکنه جمشید میگه که مرا نمیگیره او زنها خزانه که گندا میتوه گپی مرا نمیگه ملیکا جون یا ایلوچ کن این نه گفته جمشید او زنها که خوبه هم خزانه که خوبی است که اولی های بگو هم نه گفته بگی تلفنش کن بعد تلفن کردم جمشید گفت زدم سوزی مغزیت سوزی سلامتی سوزی بیا چت بگم چون چی من رو چه میگم بیا چت بگم یک رول دارم هم رول نمیای بازی کنی تو مایل قبولت چی بنید های بگم همیون رفتم کسی من گنده من قزنه که گنده من بزنه که گنده مونندم نیوخی فکری ما که همین چهره شما همین خیلی طبیعتا شما همین خیلی چهرم بزنکای جنگره موننده ظاهرا شما ای بوتینات و فرق داره چه بله با خدا زن همین مهربان ترین زن فکر میکنم مایم نسبت کلی نسبت شوهر نسبت فرزندو نسبت همه یار رفیق دوستم اگه نمیدونم جمشید همین خیلی فکر کرد که حاضر من قدیش هم کاری کردیستم او چجان میگه هش میره گفتم دیدی من زنت یعنی سرشوی شما انمو فیلم شدن بله در عروبه سوال کردن در چند بار قدیدگی وای روی خرسیا نگو دادره وای یک مای رستم مخنا توبت کردگیم با خدا انا نراش نه تمارا غلطوندی نه با خدا ای ها بگو تمارا غلطوندی خبیا برم بالنسه بر تو چی دمی برای مرا بالنسه تو با خدا انا که هر روز با تلفن میکرد اوچا چیکار کردی اوچا جون چخیلی شدی ای برفت میگم ما تلفن اکتی مرا کشتیه تو دی اونایی تو چی تو های معامله استاد جمشید حلیم نسبت شما چه خیلی بود؟ بسیار خوب بود بسیار خوبه بسیار انسانی خوبه زمینی مرده کرد با خدا عجایب انسانه کتگی نداره ما حاضر بسیار وقت در خانهش سیانکه میکنیم دست در خون میپرتوه اویله او فرزندوی او خودی او همی خیلی مردی حلیم مهربانه که عجایب انسانه با خدا آنا ما امی دو روز شد ما یک سیانکه داشتیم باید که من دختری خواهر ما جمشیده بودم همون سیانکه کردیم میگم که عجایب انسان کتی اویلش صحنه‌ای نوی شما دا علاقه ما همراه اپای ملیکه گپ زدیم گفتی در فدراسیون روسیه ایم بعد در جای ملیکه کی بازی کردی همراه شما در جای ملیکه ها زیاد دخترک آوردگیم اونم با فکرم که بسیار خوشتمانی خوبم پایشه رفتم کنکرت نه جوابش دادم 1800 تلای گفتم بعدم بره دختری خواهر من یک دخترک آورده جمشید بسیار دخترک خشروه دخترکی وای حق هیچ که ملیکه شدن نمیتونه هیچ که ملیکه شدن نمیتونه ملیکه های ای موضوع ای دایره صنعت این دخترک دوره یا نو خیلی تیپاژ های پروسه تیپاژ های نباشه گنه ای با کوچه صنعت گذشتگی نیست دخترک نو دختری خشروه دختری وای خلاصه همینطوری جوره جان شیرین اوچه پیش ما اومدی ها لباسات بوی گو نگیره بو بچه ما بچه شنوکی موچه جون رفتی برای من همین خیلی بود خواستم که همین زندگی شما را به همون مردمی که در جدای صنعت در صنعت‌های حجوی که شما را میبینن فکر میکنن که باطناً شما با ظاهراً تونیا گایید ندیدین مهربانی مادر باز با دلش میبینیم که مادر جون ما با چی کار قدیر است